چشم علای جان به چشم چشم آبون قربانی همون تا بدونم رو کمر باری سفیدی رو یکی چون ما به تابان توی با دیگران من در غم تو کمر باری که من شام تاریک من بیا به نزدیک من صلح و صفا کن جفا دیگر بس است با ما وفا کن کمر باری با ما وفا کن کمر باری با ما وفا کن کمر باری خب بچه‌های عزیز می‌خواستیم یک 4 تا ترانه شاد دیگر سفارشی بخوانیم ولی میگن وقت تمام است دیگه. خب یکی دیگر رو میگه برای خانم‌ها بخوانیم میگه خانم‌ها هیچ رقص نکردن این منصفانه نیست بچه‌ها حق نداریم رقص کنید در جایتان شروع بکنید بچه‌ها شروع نکنید سر و گرد و بمانند پریه سر و گرد و بمانند پریه اگر نامش بکنم شناسد گرد بدانی اگر دونی سخت چی چمکلیه اگر دونی سخت چی چمکلیه رزق اگر نیدن اگر دکتر اگر خندون اگر سر تا بزانو از قدر رو کنه غم نخونشی از قدر رو کنه غم نخونشی رزق اگر نیدک اگر دختر اگر اندول اگر پس باره بشه باره پس تو بکن باره پس تو بکن باره آبا شما چکشگو
مهربان است جمیلا مهربانو سپهره آب زانو زنگ چوبایی دنیای رنگ است عشق و منده زنگ چوبایی دنیای رنگ است عشق و منده شهد و شکر است بانو شهر بانوی گلهای در قطار بهترین آن بهترین از تمام دل و بایان زمین بهترین نازنین بهترین دلبرم میده میده مهربانو